و حالا شده چشم تو ببندی و یا حس کنی وارد یه دنیای دیگه شدی، یه خیابون مه‌آلود، صدای دوری که نمیدونی از کجاست، یا یه چهره آشنا که انگار قبلا دیدیش ولی مطمئنی ندیدیش. همون لحظه پیش خودت فکر میکنی این تصویرها واقعا از کجا میان؟ اینا فقط ساخته های مغزن یا یه چیزی فراتر پشتشونه؟ عجیبش اینه که هر شب بدون اینکه بفهمیم وارد همین دنیاهای ناشناخته میشیم. دنیایی که توی زمان به هم میریزه. آدمایی پیدا میشن که توی بیداری وجود ندارن و اتفاقایی میفته که با منطق جور در نمیان. انگار ذهنمون هر شب یه در مخفی باز میکنه و ما رو میبره یه جایی که نمیدونیم کجاست. سالهاست دانشمندا و فیلسوفا دنبال جواب این سوالن که رویا چیه. یه سری میگن مغز فقط داره خاطره ها رو مرتب میکنه. بعضیا میگن ذهن دنبال خالی کردن احساساته، ولی یه عده هم هستن که میگن شاید رویا یه جور ارتباطه، یه پل بین ما و چیزایی که توی بیداری نمیتونیم ببینیم. و اگه این حرف درست باشه، پس هر خوابی که میبینیم شاید یه معنایی پشتش داشته باشه. حقیقتش اینه که دانشمندان سالهاست دارن دنبال جواب این سوال میگردن که وقتی خواب میبینیم دقیقاً چه اتفاقی برامون میافته. هر شب بدون اینکه اراده‌ای داشته باشیم ذهنمون از این دنیای آشنا جدا میشه و وارد یه فضای تازه میشه. انگار یه سفر بی صدا شروع میشه. جالب اینجاه ممکنه کل روز به همون سخت گذشته باشه، ولی وقتی که چشم‌هامون رو میبندیم ذهن یه جهان جدید میسازه، گاهی روشن و آروم، گاهی تاریک و سنگین. همین تغییر ناگهانی همیشه این سوال رو توی ذهن ما نگه میداره که این تصاویر، این حس‌ها، این داستان‌هایی که نصفشون رو یادمون میره از کجا میان؟ از یه جایی توی مغزمون ساخته میشن یا شاید از یه بخش عمیق‌تر، یه لایه‌ای از وجودمون که توی بیداری بهش دسترسی نداریم میان؟ نکته عجیب‌تر اینه که هر چقدر دانشمندا جلو رفتن بازم نتونستن یه جواب قطعی بدن. یعنی با اینکه کلی چیز درباره ساختار خواب و مغز میدونیم، اما منشأ رویا هنوز یه راز بزرگه. و شاید همین رازآلود بودنشه که باعث میشه رویا اینقدر برامون جذاب باشه، چون هرچی بیشتر میگردیم بیشتر حس میکنیم موضوع پیچیده‌تر از چیزیه که فکر میکردیم. وقتی میخوابیم خیلی از اندام‌ها توی بدنمون خاموش میشن، ولی مغز دقیقاً برعکس عمل میکنه. کار مغز حتی توی خواب بیشتر از وقتایی که بیداریم. شاید به نظر عجیب بیاد، اما مغز درست توی همون لحظه‌های فعال‌تره که ما بیهوش روی تخت افتادیم. یکی از مهمترین مرحله‌های خواب همونی هست که بهش میگن REM، جایی که چشم‌ها پشت پلکامون تند و بیوقفه حرکت میکنن. معمولاً بیشتر خواب‌های عجیب، همونهایی که حس میکنیم هیچ منطقی ندارن، دقیقاً توی همین مرحله شکل میگیرن. دانشمندا سالها تلاش کردن بفهمن مغز توی این وضعیت داره چیکار میکنه. یه گروه میگن مغز مشغول مرتب کردن اتفاق روزه. یعنی هر چیزی که دیدیم، شنیدیم، حس کردیم یا حتی ازش فرار کردیم توی یه گوشه از ذهن دوباره ظاهر میشه و شسته رفته سر جاش قرار میگیره. یه عده دیگه میگن رویاها بیشتر شبیه یه تخلیه احساسی هن. انگار ذهن برای اینکه سبک بشه چیزهایی رو که توی بیداری تجربه کردیم و نادیده گرفتیم توی خواب آشکار میشه. مثلا نگرانی‌هایی که به زبون نمیاریم، حرفایی که نگفتیم یا ترسایی که ازشون چشم پوشی میکنیم توی رویا شکل میگیرن. یه نظریه هم هست که میگه رویا شاید ساخته نویزهای پراکنده مغز باشه. یعنی ذهن یه سری تصویر و صدا تولید میکنه و بعد خودش تلاش میکنه بین این تیکه‌های نامربوط یه داستان بسازه تا برامون قابل فهم بشه. ولی هرچی که هست نتیجه همونه، یه روایت عجیب که توی بیداری از تصورش هم تعجب میکنیم. اما از طرف دیگه یه دیدگاه جذابتر هم وجود داره. بعضی پژوهشگرا معتقدن رویا فقط یه محصول جانبی فعالیت مغز نیست، بلکه یه جور تمرین ذهنیه. انگار مغز داره ما رو آماده میکنه برای موقعیتایی که ممکنه توی بیداری باهاش روبرو بشیم. از رویارویی با ترسامون گرفته تا تمرین تصمیم گیری. به همین خاطره که بعضی خوابها یه حس واقعی عجیب دارن. انگار که داریم یه چیزی رو تجربه میکنیم، نه اینکه فقط داریم تصورش میکنیم.
و در نهایت با اینکه همه این توضیحات منطقی به نظر میرسه، بازم هیچ کدومش جواب نهایی نیست. گاهی وقتا همین پیچیدگی باعث میشه آدم فکر کنه شاید رویا فقط یه فعالیت ساده مغزی نباشه، شاید یه چیز عمیق‌تر پشتش هست. اما این فقط نیمه ماجراست، چون هرچی دانشمندا تلاش کردن رویا رو با فرمول و آزمایش توضیح بدن، باز هم یه بخشی هست که از علم جدا میشه و میره یه جایی که اسمش رو میذاریم ناخودآگاه، روان پنهان یا حتی جهان درونی. همینجاست که نظریه‌های ماورایی و فلسفی وارد بازی میشن. نظریه‌هایی که میگن رویا شاید اصلا فقط ساختی مغز نباشه، بلکه یه پنجره باشه، یه پنجره به لایه‌هایی از وجودمون که توی بیداری بهش دسترسی نداریم. خیلی ها باور دارن وقتی خواب میبینیم ذهن از مرزهای معمول عبور میکنه و به چیزهایی نزدیک میشه که توی روشنایی روز نمیتونیم لمسشون کنیم. بعضیا میگن رویا مثل یه جور گفتگوی درونیه. انگار روحمون، قسمت عمیق‌تر وجودمون، داره با همون حرف میزنه. مثلا وقتی یه احساس قوی رو توی خواب تجربه میکنیم، ترس، آرامش، غم یا حتی شادی غیرمنتظره، شاید اون لحظه یه بخش از خودمون که همیشه ساکته بالاخره داره صدا پیدا میکنه. یه دیدگاه دیگه میگه رویاها یه جور جهان موازی داخلی دارن، یه جایی که ذهن بدون محدودیت‌های بدن حرکت میکنه. واسه همینه که توی خواب میتونیم پرواز کنیم، از یه اتاق به یه دنیای دیگه پرت بشیم یا آدم‌هایی رو ببینیم که سالهاست نیستن. توی بیداری این چیزها غیر ممکنه، ولی توی رویا انگار قانون‌ها فرق دارن. و البته یه عده هم باور دارن که رویا ممکنه پل ارتباطی بین ما و بخش‌هایی از خاطرات قدیمی، زندگی‌های گذشته یا حتی نشونه‌هایی از آینده باشه. این بخش از نظریه‌ها ثابت نشده، اما انکار هم نشده، چون تجربه خیلی‌ها هست که خواب‌هایی دیدن و بعداً اتفاقاتی توی زندگیشون افتاده که انگار نسخه واقعی همون تصویری بوده که شب قبلش دیده بودن. همین اتفاقه که باعث میشه آدم فکر کنه شاید رویا فقط رویا نباشه. وقتی این نگاه‌ها رو کنار هم میذاریم میفهمیم چرا رویا اینقدر مرموزه، چون درست بین دو دنیا قرار میگیره، دنیای منطقی قابل اندازه‌گیری و دنیای تاریک و نمزده‌ای که با حس‌ها و سایه‌ها ساخته شده. وقتی همه این دیدگاه‌ها رو کنار هم میذاریم، از علمی ترینش تا عمیق ترین و ماورایی ترینش، میرسیم به یه حقیقت ساده اما مهم، اینکه رویا بخشی از ماست. نه چیزی که از بیرون تحمیل بشه، نه چیزی که کاملا بتونیم کنترلش کنیم. یه جور آینه است، آینه‌ای که هر شب روبرومون قرار میگیره و چیزهایی رو نشونمون میده که شاید توی بیداری ازشون فرار میکنیم. شاید برای همینه که بعضی خوابها اینقدر واقعی حس میشن، اون لحظه هایی که از خواب میپریم و هنوز قلبمون تون تون میزنه، یا اون شبهایی که با حس عجیبی بیدار میشیم و نمیدونیم چرا. انگار ذهنمون داشته حرفی میزده که یادمون رفته بهش گوش بدیم. با اینکه خیلی از خوابها توی چند دقیقه محو میشن، ولی همون چند ثانیه حضورشون یه رد کوچیک توی احساساتمون میذاره. در واقع رویاها شاید راهی باشن که ذهن و روحمون با همون ارتباط برقرار میکنن، راهی که توش حقیقت و خیال قاطی میشن و مردشون معلوم نیست، و شاید هم اصلا قرار نیست مردشون معلوم بشه. شاید قرار بوده رویا همین باشه، یه تجربه نیمه واقعی، نیمه خیالی که هر آدمی یه جور خاص حسش میکنه. پس دفعه بعدی که یه خواب عجیب دیدی، فقط نگو یه خواب بود و گذشت. شاید پشتش یه چیزی بوده که باید دیده میشده. شاید یه ترس قدیمی بوده، یه خواسته پنهان، یا حتی یه پیغام از لایه‌هایی که معمولاً ساکتن. اگه این قدم تو دنیای رویاها برات جذاب بود، لایک یادت نره و برای ادامه این مسیر مرموز کانال رو سابسکرایب کن. راستی تو چی فکر میکنی؟ ریشه خوابا کجاست؟ نظرتو توی کامنت ها بنویس، چون معمولاً بحث‌های واقعی از همونجا شروع میشن.